کنیم. چرا؟ میگوید که هوی صفات نیست. میگه کس ثابت کن برا پایی دار ببریم. چرا نیست؟ علامه علوسی میگوید هوی صفات است. تفسیر روح المانی. علامه حکیم اسماعیل حکیمی میگوید هوی صفات است. تفسیر روح البیان. جلال الدین سیوطی میگه الحاوی الفتاوی. محدث دهلوی میگه شیخ عبدالحق. اشهد لنا امام رازی میگوید تفسیر کبیر. امام ساوی میگوید تفسیر ساوی. و بالاخره ایرا مش نمونه خیروار گفتیم برایتان. الله تبارک و تعالی قدم ثبات و استقامت برای همه ما رسول الله در افغانستان عزیز صلح را بیاره. خدای وحدت و اتفاق نیت را در سرزمین ما برپا کن. تمام خوارج ملاحده، وهابیون، پنجپیری، تمام خوارج دواعش را تباه و هلاک بگردان. کسانی که در شان نبی کریم علیه السلام گستاخی میکنن، کفار و هم نوایان و جاسوسانشان، یا الله تباه و تار و مار بگردان. خداوند دلهای ما را از عشق نبی کریم علیه السلام لبریز بگردان. حاجات تمام مسلمین را روا بگردان و سرزی جماعت حاضر نظر رحمت خود را داشته باش.